बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड باز اوپن میکنیم. منوی هم خلاص شد. حالا میایم سر منوی اینزرت. اینزرت خودش میگه اضافه کردن، آوردن. اول در منوی اینزرت امرای ما پیجز است. در پیجز اول نوشته کده کاور پیجز، یعنی کاور پیج. کاور پیج چی را میگه؟ پوش یک کتاب یا مجله چیزی را کاور پیج میگه. مثلا تو میخواستی یک پوش جور کنی با کدام مجله است یا چیز دیگه است یا مت یک کتابچه است، برای از کاور پیج جور میکنی. فقط این امرای ما انواع کاور پیج است. کدام نوع کاور پیج خوش داری به خودت؟ اینا مثلا من این نوع کاور پیج خوش کردم یا دیگه کدام کاور پیج خوش کرده. فکر کو که مثلا اینمی کاور پیج شد، فقط کلیک کو اینجا کامات نوشته کو مثلا ایر پاک بگو 2011. بعد از نوشته کو بگو اینجا چی عنوان میته. مثلا نوشته کردم که MS Word 2010 training ایران نوشته کردم. انتر کلیک یا کاور پیج جور کردی. میتونی دیگه درباره کمپانی خودت نوشته کنی چیز. مثلا نوری دانش انستیتیوت and Microsoft Computer Institute पेशावर पाकिस्तान. این چیز دیگه سال چیز اور نوشته که یک کاور پیج بود که مجبور کردم. صحیح شد. میدونی رو چاپ میکنی دیلیت کردم. دیگه با میشه کل نوشته کده در کاور پیج امروی ما دیگه نوشته کده more cover page from office.com. اگر میخوای از طریق وبسایت microsoft.com چیزی را مور کاور پیج دانلود کنی میتونی، یا ریموو کارن کاور پیج چیزی را کدام کاور پیج اینسرت کده باشه رو پس ریموو میکنی، یا مثلا سل کدای چیز نوشته که نمی جایش ریموو میکنی. پس دیگه به کلیک کو بگو دیگه کامده بگو ریموو کارن کاور پیجز. اون امور چی میکنه؟ از بین کاور پیجز بین میبره. دیگه چیز تغییرات آوردی را میخوای ثبت شود دائما دمیجا باشه. بگو مثلا این چیز را سلیکت کنی، بعد از این مثلا این سلیکت کردی، بعد از بیا بگو سیف گار چیز تغییرات بیاد داخل ازی یا قبلا بود مثلا دیگه چیز تغییرات آوردی هر میخواستی ثبت شود. بعد از بیا دیگه که اومده بگو برادر گارد چی شخن میزه یک چیز شی به شکل در اضافه کردم. اینو می کاور پیج میخواستم. بعد دیگه در هوم که در اینسرت که اومدی بگو برادر اینو میره در کاور پیج برای ما چی کو ثبت کو. سیف سelection to کاور پیج گالری. اینو می اکسد اوجا برای ما ثبت میکنه. بنام چی؟ بنام اثر یک نام برش بدی. هر گور کار داشتی میتونی از طریق پاس کاور پیج که اومدی از همون طریق پاس رو اینسرت کنی. همراه ما چی میشه دیگه ثبت میشه اون کاور پیجی که خودت جور کرده بودی. یعنی جست کلیک کو برای ما چی شد. یعنی اگر تو کدام کاور پیج نه جور کرده باشی از خود، ما خود یک اگزامپل برات جور کردم شیپ مقبول یک کاور پیج جور یک پست جور کو رو بگو ثبت کن. صحیح شد. بلانک پیج نوشته کردی میخوای یک صفحه دیگه خالی به خود بیاری. بیج بلانک پیج یک صفحه چی کرد خالی با می آورد. این صفحه اول، صفحه دوم، یعنی بلانک پیجز برای ما میاره. دیگه امرای ما پیج بریک است. از همین مثال که خودش نوشته میکنه start the next page at the current position. همین جایی که ما کلیک کردیم از اون بعد که است مثلا در این پوزیشنی که هستم یک صفحه نو برای ما میاره. صحیح است. دیگه از اون بعد نوشته کردم روی ما تیبل. اگر تو میخوای کدام تیبل اینسرت کنی به خودت یک تیبل خو ماوس کیبورد هم میتونیم که پلاس منفی یا ماینس پلاس انتر کلیک یک تیبل جوش که دینامیک که است مثبت که است لاینای افق عمودی است و منفی که است لاینای افقی است. اگر باز میخواستی او را تو کلان کنی فقط از طریق بتن تپ میتونی تیبل خود کلان کنی. دیگه از طریق تیبل هم میتونی مثلا این چند کالم خوش داری، مثلا دو چند راد خوش داری، مثلا 3 کالم گفتم اینما قرار باشه انتر کلیک و چند سل کو 3 کالم 3 را شد این استودنت نیم پروگرام و این طرف هم فیس. صحیح شد. و این راست که 4 دان راست بازی را براتون درس دادم پیشتر در درس قبلی که ما در هم بر دوباره درس دادیم براتون. خب از او به بعد سل کو اگر تو میخوای
در اینجا سل کو نوشته شده درا تیبل. اگه خودت کدام تیبل رسم میکنی خوب به دقت بیا اینجا کلیک کو بیا درا تیبل. اینا بعد گفتیم درا تیبل چی کار میکنه. وقتی که رسم کردی باز چی کار میکنی چیکار اینا با تفصیل بعد ریکورد کردیم. ریکورد قبلی را خوب به تفصیل سل کنیم درباره از دیگه. convert to text to table یعنی جمع آمدیم یک تیبل جور کردیم مثلا بدون از اینکه مثلا student name نوشته کردم پروگرام و بعد از او گفتم فیس نوشته کردم مثلا اسلام کاما ویندوز میخوانه و فیسش این هست. این رو میخواستم ولی بعد تیبل تبدیل کنم. کدام تیبل خونه است تکست است به تیبل تبدیل میکنم. بیلی چی که آمده بگو convert text خط است به تیبل تبدیل میکنم. خب چند کالم 3 کالم خودش آمده عیار شده. خوبی چیزا را که است باز ما بعد در تیبل درس میتونم خوب به تفصیل. خب خیر است باز دیجا گوش بگیریم چون دیجا اول سال که ما کاما استفاده کردیم دیجا کاما آمده. اول میگه چند کالم کار داری آرا چون 2 دانه داریم 2 دانه آمده بریم. اگر تو اینجا فیکس کالم ویت انتخاب کردی این تیبلی که ما جور میکنم اندازه زو فیکس می باشه میتونی کم و زیاد هم کنی. مثلا این خط اندازش باشه این خط تیبل جور شد برای ما. اگر تو اومدی دیجا گفتی که نه من را کانورت میکنم دیجا تیبل اومدی گفتی کانورت به تیبل تبدیل میکنم میگم are to fit to contain مطلب از این نمیسی تیبل باید به او اندازه باشه به چه کدام اندازه که تکست خط است از او باید کلانتر نباشه. کلانتر است نه. و اگر تو آمده اینجا گفتی که نه برادری قسم هم خوش ندارم are to fit to windows تا آخر صفحه باشه وزیر انتخاب کو کلیک تا آخر صفحه اون خودتون میبینید. پس این کنترل زد کردم صحیح شد. این بود امرای تیبل. دیگه اکسل سپریت شیت مثلا اینجا نوشته کردی my dit student record کنترل ای سنتر آوردم یک هیدینگ هم برش دادم این سلیکت کردم. خب پایین از میخواستی لیست یا ریکورد شاگردای تا بیاری در پروگرام از پروگرام اکسل یا دو جور میکنی میاری بعد اینجا تیبل بگو اکسل سپریت شیت اینا پروگرام چی جور خراب باز شد اکسل نوشته کو مثلا این کانسل کو کلوز کو نوشته کو نام شاگرد پروگرام این طرف هم فیس نوشته کردم ولی علی خان جان سلام اسلام کدام پروگرام میخوانم ویندوز ورد اکسل اکسس و بعد از او اینترنت و دیگهشم سافتویر 1000 2000 3000 4000 5000 و ایشم 6000 فقط کلوز کن. میخواستی تیبل یک ذره خورد کنی کلان است میشه بگی به اندازه‌ای که خودت خواسته باشی کلیک کن مقبول تیبل برای ما جوش بیار سنتر صحیح شد. این بود تیبل اگر تو خواسته باشی اینسرت کنی. دیگه ایش از بعد نوشته که کویک تیبل اگر میخوای کدام تیبل به زودی جور کنین کلیک اینم تیبل خوش دارین کاستومایز کردن میتونی اینا پاک دیگه به جای چیز دیگه نوشته اینا پاک دیگه چیز نوشته صحیح شد. این بود تیبل دیگه است امرای ما کنترل ای دیلیت کردم کل زرا اینا خوب فهمیدین. اینی بود امرای ما کویک تیبلز. اگر میخوای تیبل تیار جور کردگی رو بگیری زود جور کنی اینه کلیک کن تیار جور کردگی است. خب از او بعدی طرف امرای ما چیست این کل زیرو پاک میکنم نوشته شده پیکچر اگر تو میخوای کدام عکس باز کنی کلیک کو پیکچر کدام عکس باز میکنی مثلا مای داکومنت دا مای داکومنت سیمپل پیکچر است امرای ما. خب دا مای داکومنت مای پیکچر دا این است من پس رفتم خب مای پیکچر رفتم سیمپل پیکچر اینو میره انتخاب کنم فقط اینسرت کلیک یک خو اینسرت است که میاره برات. دیگه اگر تو میخوای اینم عکس به شکلی لینک باز کنی اون کلیک کو بگو برادر شکل به شکلی اما تو عادی اینسرت میکنی به شکلی لینک فایل با می امرای نیم فایل لینک میخوای جور کنی یا اینسرت میکنی لینک هم امرای جو وصل باشه فقط ما اینسرت کلیک کردم. دیگه ایش که امرای ما دا اینسرت چیست کلایپ آرت کلایپ آرت در برنامه مایکروسافت ورد عکسایی که از طرف کمپانی مایکروسافت آمده میخوای استفاده کنی عکس چی را کار داری کار گو کلیک برد باز میکنه اینم عکس انتخاب کو طرف بیار صحیح شد. این بود عکس هایی که در مایکروسافت ورد خودش هست آرت شیپ شکلای یا اشکال مختلف جور کردگی است. مثلا اینم شکل جور میکنم ایج بی رایت کلیک کردم میرا گفتم آرت تکست را نوشته کو مثلا گفتم نوشته کردم نور انستیتیوت صحیح است. کنترل ای کنترل ای سنتر اندازی را یک ذره کلان کردم یک دیزاین برش دادم از او به بعد مثلا این طرف آوردم از طریق هوم سنتر باشه گفتم. خب دیگه این طرف آمدم در اینسرت شیپ
یک شکل دیگر مثلا آمدم پایین اینم شکل انتخاب کردم. این رایت کلیک کردم، اد تکست گفتم، چیز دیگر نوشته کردم، گفتم 1990 استابلیشمنت ایر. یا دیگه متستالک میتی برش. این یک طبقه جور شد. جتر طبقه را جور میکنی به این شکل جور کردن میتونی. مطلب از این طریق میتونی در هر چیز استفاده کنی. صحیح است؟ خب ایده شیپ که است همراه ما اشکال مختلف است. کدام شیپ کار داری بگی استفاده کن. دیگه سمارت آرت دیگه که است تیار چارت ها. چارت اگر کدام چارت ما جور میکنیم دیگه همراه ماست. کدام نوع به شکل سایکل باشه، به شکل لیست باشه. چی مثلا ما گفتم به شکل چی باشه، فکر کنم مثلا ما به شکل سایکل انتخاب کردم و به شکل سایکل چرا انتخاب کردم، گفتم که اینمی شکل خوب است ولی پریویش دیگه برای من نشون میده. اوکی کلیک کردم اومد برای من نوشته کنم، مثلا نوشته کردم که our staff خب نوشته کردم نور staff نوشته کردم. باز نوشته کردم که مثلا دایرکتور کیست، نوشته کو بگو اسلام محمد اسلام. نوشته کو منیجرش کیست، سلام خان. نوشته کو پرنسیپل از کیست، احمد مرتضی با می شکل دیگه. مانیجینگ دایرکتور اس کیست، کلی چیز لیست جور کو بگی چاپ کنه. صحیح است؟ خوب و دا اینزر دیگه امروز ما بدون از سمارت آرت که است چارت هم است. اگر میخوای کدام چارت جور کنی به شکل لاین باشه، به شکل بار باشه، به شکل چی باشه، مثلا ما اینم چارت انتخاب کردم. در اینجا آمدم اشکال دیگه باز دمو جای می باشه. کدام نوعی چارت خوش داری، مثلا نمیر انتخاب کردم. فقط بعد از او یا این نمیر انتخاب کنم یا نمیر، هر کدام میز انتخاب کردی فقط اوکی کلیک کنی. حالی تو را میگه برنامه اکسل باز شد. بگی چارت جور کن. مثلا نوشته کردم که امپلای نیم، مثلا نوشته کردم جنوری فبروری مارچ این ماه هست. ولی سمرا کارگر علی است، دیگه هم کس اسلام است، دیگه هم خان است. دای ما کس از او امرا مسری ما 1000 از 2000 از 3000 و از 4000 پر. دمای دیگهش کس از 2000 است، از 3000 است، از 4000 است و از 5000. دمای دیگهش کس از 3000 است، از 4000 است، از 5000 خب و از 6000. خوب جسل کنین یک مقبول ترین چارت جور میشه. را کلوز کنین سلکو چقدر یک مقبول چارت جور شد. صحیح بود. سلکو هر مار سلکو میگه دای ما کس بهترین تنخواه ولی است، یک از پایین ترین عزیز است. کلیک کنم برات نشون میده بارزو دای ما کس مای جنوری سی فبروری مارچ است. خب شما بازم تو یک مقبول دیگر جور کنین. صحیح شد. میتونه اشکال از تغییر بده، به این شکل باشه، به این شکل، به این شکل. دیگه شکل ها موجود داره. کدام شکل خوش داره، مثلا ما اینمی شکل انتخاب کنیم یا اینمی شکل. چقدر مقبول استایل سلکو. صحیح بگیرین چاپ کنین. این بود امرای ما چی؟ چارت. پس این را دلیت کردم. پس آمدم پس در اینسرت دیگه نوشته کردم اسکرین شوت مثلا میخوای از دسکتاپ کدام عکس بگیری، اسکرین کلیپینگ کلیکو کدام جای عکس میگیری، مثلا ما آمدم اینمی جای عکس میگیرم. فقط کلیکو اونمو چی میکنه بعد عکس این میاره بعد اونمو عکسی که تو انتخاب کرده باشه عکس زورا بعد در مای داکومنت چی میکنه بعد میاره. صحیح شد. دیگه در اینسرت امرای ما این طرف نوشته کردم لینکس. در لینکس اول امرای ما هایپرلینکس. در هایپرلینک بسیار گواست. اول اگه تو میخوای مثلا کدام امرای کدام فایل لینک جور کنی، امرای کدام فایل میخواسته لینک جور شه، مثلا میخواستم امرای اینمی فقط اوکی کلیکو ادرس زو باشد کنترل وقتی که تو گرفتی امور کلیکو بعد فورا عاجل چی میشه و اس کلیکو باز میشه. دیگه بدون از او وقتی که در لینک شما آمدین در هایپرلینک میتونی خودت یک ادرس کدام فایل نوشته کنی، وبسایت نوشته کنی، مثلا نوشته کنی www.islamsafai.webs.com. فقط اوکی کلیک کو. وقتی که تو میخوای این وبسایت رو باز کنی کنترل بگیری کلیک کو، چون اینترنت ندارم اگه کلیک کنم باز نمیشه. با می شکل دیگه در هایپرلینک امرای مثلا کی طرف براوز پیج صفحاتی که خودت باز کرده باشی، اینترنت باشه، فایل باشه، چی که باشه، رسن فایلایی که موجوده تو کار کردی سر از اون فایل‌ها لیستش اینجا لیست میشه. صحیح است. دیگه دای داکومنت کدام مثلا رای کدام بوک مارک است یا کدام هدینگ میخوای لیست شود یا کدام صفحه نو جور میکنی، میتونی صفحه بعدی جور میکنی اگه اولی جور میکنی. صحیح است. ما مثلا گفتم نو جور میکنم در کدام جا صفحه میکنی صفحه تا مثلا گفتم صفحه ما در دسکتاپ صفحه شود با نام چی باشه صفحه ما گفتم با نام علی یک فایل جور شود. اوکی کلیک کو.
اوجا جور شد. حالا کلیک یک صفحه جدید باز میشه. ما که چیزی را مثلا اینا میره کلیک کنم کنترل بگیرم کلیک کنم صفحه جدید باز میشه دوم چیزی را نوشته کنم کل از چی میشه اوجا ثبت میشه برای صحیح شد. یعنی نمی چیزی را که ثبت کنم ما اوجا دسکتاپ به نام علی چی میشه ثبت میشه. صحیح شد. یعنی بود به خاطر اینکه تو صفحه جدید جور میکنی دیگهش به این شکل ده پرلیم ایمیل ادرس است. قبلا برات گفتم کدام ایمیل ادرس میخوای مثلا computer instructor_afghan@yahoo.com سابجکت چیز گفتم مای سلام دیگه کدام ایمیل ریسنتلی یوز ایمیل ادرس کدام ایمیل ادرس هایی که فعال حال تو استفاده کرده باشی لیست میشه اینجا فقط اینجا اوکی کلیک کو وقتی که تو میخوای نمی نفر ایمیل رای کنی فقط کنترل بی میره کلیک کو فورا اون ادرس زو باز میشه میتونی ایمیل رای کنی. دیگه نوشته کرده بوکمارک مثلا اینجا اومدم چیزی رو نوشته کرده زیاد تکست داری این زیاد درس خواندی کل از یک چیز مثلا تا اینا خواندی لیست میکنی نشانه میکنی بیاد اینجا بگو بوکمارک نشانه میکنه بنامی که بنام استاپ بگو درس ما تا اینجا استاپ شد. میتونی بنام نیم را چی کنی سورت کنی یا بنام لوکیشن چندین او چی را جور کرده مثلا بوکمارک است این منظم میکنی به شکل نیم باشه اگه به شکل لوکیشن باشه فقط کلیک کو هر وقت خواسته باشه اون مجای انتخاب شو برات بیاد بوکمارک بگو اونم رو بگو چی کو گو تو مجای برات انتخاب میکنه و اگه کدام بوکمارک است هاید کده باشه اون بعد چی میکنه نشون میده خب میتونی رو پس دیلیت هم کنی. دیگه از اون بعد نوشته شده که کراس رفرنس به خاطر بسیار چیزا استفاده میشه. اول پیش از اینکه کراس رفرنس ما براتون کار کنیم میایم از طریق چی از طریق رفرنس یک کپشن جور میکنم. اومد نوشته کردم درباره افغانستان با کدام موضوعات نوشته میکنم اوکی کلیک کردم بعد از اوکی انتخاب کردم انتر این معلومات نوشته کردم درباره افغانستان. باز رفتم یک کپشن دیگر را اینسرت کردم انتر کلیک کردم یک موضوع دیگر تایپ کردم آلی کنترل انتر کلیک کردم صفحه جدید گرفتم میخواستم خلاصه زور دوجا بکشم اومدم در اینسرت در کراس رفرنس بعد از گفتم عنوان دوجا چی بود افغانستان امور اینجا انتخاب میکنی دو عنوان داری ایران میخوای اینسرت کنی ایران اینسرت کلیک میخواستی به شکل هایپرلینک نبیا هم میتونی فقط کلوز کو هر کدام میری اینجا کنترل بگیره کلیک کو دوجا تو رو میبره اگر دیگهش میری فقط کنترل بگو دیگه کلیک کو تو دو دیگه چی میکنه میرسونه. خب این بود امروز ما لینکس دیگه در سورا ریکارد بعدی براتون ریکارد میکنم.